آیا سایتمون استاتیک طراحی کنیم؟ اصلا طراحی سایت استاتیک یعنی چی؟ مزایای یک سایت استاتیک چیه؟ سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. دوستان من، یکی از بزرگترین چالش‌های پیش روی یک کارفرما برای حضور در دنیای وب انتخاب زیرساخت مناسب جهت طراحی وبسایت هستش و اگه در این مرحله بی‌دقتی انجام بشه میتونه منجر به ضرر زیان‌های غیر قابل جبران برای کسب و کارهای آنلاین بشه. یک کارفرما نمیدونه طراحی سایتش باید به کمک وردپرس یا جنگو و انواع اقسام پلتفرم‌های دیگه انجام بشه یا یک وبسایت فول استاتیک و مدل‌های مختلف. از این رو تصمیم گرفتم توی چند ویدیو به معرفی انواع وبسایت‌ها بپردازم که بتونه به شما عزیزان کمک کنه بهترین انتخاب رو جهت راه‌اندازی کسب و کارهای آینده‌تون یا ایده‌هاتون انجام بدید. خب بریم سراغ اصل مطلب. اول از همه لازم میدونم خدمت شما عزیزان عرض کنم که طراحی سایت استاتیک یکی از راحت ترین و البته ساده ترین روش ها برای انواع مشاغل هستش که میخوان اطلاعات کلی در خصوص شرکت یا پرسونا و حتی معرفی محصولاتشون انجام بدن. و در کل طراحی یک سایت استاتیک جزء ساده ترین نوع وبسایت جهت راه اندازی هستش. اما خوبه که بدونیم این مدل وبسایت محدودیت‌های زیادی رو برامون ایجاد میکنه، اما اگه نیاز به بروز رسانی‌های منظم یا مداوم ندارید، انتخاب یک سایت استاتیک میتونه انتخاب مناسبی باشه. در غیر این صورت باید برید سراغ انواع وبسایت‌های پویا. حالا بیاید برای درک بهتر موضوع از خودمون چند تا سوال بپرسیم. مثلا چرا باید سایتمون رو به صورت فول استاتیک طراحی کنیم؟ خب یه سایت استاتیک شامل یه سری محتوای ثابت در صفحات خودش هست. به زبان ساده توی هر صفحه در فولدر خودش کدگذاری میشه و همون اطلاعات به صورت کامل در مرورگر وب ذخیره میشه و به همه بازدیدکنندگان نمایش داده میشه که در وبسایت‌های پویا وابستگی به رندر سمت سرور برای ارائه بخشی از فایل‌های JS، CSS، HTML و غیره که از پیش ساخته شدن بیشتر هستش. یک نکته جالب که خوب بدونید توی چند سال اخیر تقاضا برای طراحی وبسایت‌های استاتیک به شدت زیاد شده و دلیل این موضوع هم محدودیت‌های سرعت در وبسایت‌های مبتنی بر پایگاه داده هستش و اینکه در سال‌های اخیر ابزارهای توسعه دهنده و کتابخانه‌های زیادی برای ایجاد یک وبسایت خوب حرفه‌ای از نوع استاتیک تولید شده. حالا چند تا از خوبی‌های دیگه سایت استاتیک رو با هم بررسی کنیم. مثلا موضوع کارایی یا سرعت و حتی انعطاف پذیری و امنیت. در خصوص موضوع کارایی میتونم به این نکته اشاره کنم که زمانی ما از رندر سمت سرور استفاده میکنیم، یعنی کاربران ما با چالش‌های کمتری در بارگذاری وبسایت مواجه میشن. به نوعی کاربران ما خیلی کمتر با مشکلات تصاویر شکسته یا تصاویر نصف نیمه یا صفحات نصف نیمه یا اصلا بالا نیامده با سرعت‌های بسیار پایین مواجه میشن. در خصوص سرعت هم اغلب سرعت صفحات یک سایت ایستا یا همون استاتیک بیشتر از وبسایت‌های پویا هستش. دلیل این موضوع هم اینه که سایت‌های استاتیک به عنوان سایت‌های از پیش رندر شده معرفی میشن، مخصوصا زمانی صحبت از فرآیند کشینگ باشه. و خوبه که بدونید سرعت لود در یک وبسایت میتونه تاثیر کاملا مستقیم بر سئو اون سایت داشته باشه. مورد بعدی چی بود؟ انعطاف پذیری. دوستان توی سایت‌های استاتیک میشه انعطاف پذیری بیشتر رو در نحوه ارائه محتوا انجام داد. دلیل این موضوع هم که میگم اینه که توی این قبیل سایت‌ها امکان جدا کردن مخزن محتوا با رابط‌های جلویی وجود نداره. اگه بخوام ساده تر بگم این سایت ها میتونن با استفاده از چارچوب های مختلف رندر گرفته بشن و همین موضوع دست توسعه دهندگان رو برای استفاده از چارچوب ها و زبان های دلخواه خودشون مثل جاوا اسکریپت، ریاکت، روبی و غیره باز میکنه که این موضوع ساخت و نگهداری و به نوعی اجرا رو راحت تر میکنه. مورد بعدی امنیت بود. در سایت‌های پویا به دلیل اتصال کل سیستم هکرها شانس متعددی برای نفوذ به داده‌های یک سایت دارند، اما در سایت‌های استاتیک پایگاه داده محتوا به طور مستقل از رابط جلویی هستش و این موضوع امنیت سایت رو خیلی بالا میبره. ساده‌تر بگم این تنظیمات نقاط ورودی کمتری رو برای هکرها میده و این موضوع منجر به ایجاد داده‌های نسبتاً ایمن‌تر میشه. البته بحث امنیت یه موضوع بسیار تکنیکال
سوال و پیچیده هستش که ما قبلا راجع بهش صحبت کردیم و کلا موارد مهمتر و بیشتری رو براتون آماده کنم. مورد بعد رو میشه به کارایی و مقرون به صرفه بودن سایت های استاتیک اشاره کرد. به دلیلی که فایل های استاتیک وزن نسبتاً کمتری دارن، از این رو شما برای راه اندازی یک سایت استاتیک نیاز به خرید فضای کمتری دارید. میتونی به عنوان مورد آخر بحث مقیاس پذیری رو هم اضافه کنیم. دلیل این حرفم هم اینه که ما در سایت های استاتیک بدون نیاز به نوشتن مجدد محتوای یک سایت میتونیم محتوای خودمون رو در کانال های مختلف قرار بدیم و ساختارهای ایستا به راحتی با پیشرفت و آپدیت های اپلیکیشن ها و وبسایت ها سازگاری دارن. به نظر من اگه میخواید به دنبال طراحی سایت استاتیک باشید، حتما به سراغ یک CMS بدون هد برید. حالا چون بخوام این بحث رو باز کنم ویدیوی ما خیلی طولانی میشه، پس دلیل این حرفم رو توی یک ویدیو دیگه میگم. و نکته آخر، دوستان خوبه که به دنبال این موضوع هستید که زیرساخت‌های مناسبی رو برای وبسایت خودتون انتخاب کنید، اما حتما پیشنهاد میکنم قبل از هر تصمیم از متخصصان این حوزه مشورت بگیرید، چون موارد خیلی زیادی هست که میتونه توی انتخاب شما تاثیر مستقیم داشته باشه. در صورتی هم که تمایل داشتید میتونید از بخش مشاوره رایگان ایران نت استفاده کنید. امیدوارم که موفق و مؤید باشید.